اتفاقی میفته و در زمان دوران صفوی بوده. پیر داشته رد میشده، دیده که این بنده خدا داره با سختی کفاش. اتفاقایی که واسه پیر پالاندوز افتاده و چرا بهش میگفتن پیر پالاندوز خروجی، حالا بریم ببینیم، مشکل نداشته. سلام علیکم، وقتتون بخیر باشه. میخوام داستان مقبره پیر پالاندوز با هم ببینیم و یه سری با هم بررسی کنیم. ولی خب چایخونه هستم، چایخونه حضرت حسین امام حسن، دیدم دارن مدعی میکنن، گفتم یه چند دقیقی رو اینجا با هم باشیم و بریم به سمت مقبره پیر پالاندوز. انشالله قسمت روزی همتون بشه زیارت آقا، بیاین چایی بخورین اینجا، دمنوش بخورید و حاجت روا انشالله برگردین. حاجا رفته اون بر مداح چایخونه، الان میاد. توی صحن امام حسن مجتبی هستیم. قبلا از اینجا راه داشت به مقبره پیر پالاندوز، خب ولی الان بستن و باید بریم از نواب بیرون و حالا از اونجا بهتون نشون میدم که کجا هست مقبره پیر پالاندوز. یه عارف و کسی بوده که واقعا یه سری کرامات داشته، یک عالم بوده در زمان خودش، یه عارف بزرگی بوده. در زمان شیخ بهایی بوده ایشون، توی زمان با هم بودن، دوران صفوی. حاج آقا مثل که نمیاد، با هم بریم حالا به سمت. ببینید اینجا چایخونه هستش، صحن امام حسن مجتبی. خب اینجا صحن امام حسن مجتبی هست و برای اینه که بتونیم بریم به سمت مقبره شیخ میگم ببخشید، مقبره پیر پالاندوز. نگاه کنید سمت راستم میشه بست شیخ تبرسی، این ور میشه بست شیخ عاملی، خیابون سمت چپش میشه خیابون نواب. همراه من باشیم با هم بریم پیر پالاندوز و واسهتون تعریف کنم از پیر پالاندوز. این پیر پالاندوز حالا اسمش یه چیز دیگه بوده، شیخ محمد عارفه، نمیدونم یوسفی همچین چیزی. بعد توی یکی از روستاهای، حالا من اسمش رو حقیقت چون دقیق نمیدونم، خودتون باز تو اینترنت نگاه بکنین هستش، ولی فکر می‌کنم شیخ محمد عارف یوسفی همچین چیزی بوده. توی یکی از روستاهای مشهد به دنیا میاد و بعد ایشون پیش یکی استادش به نام آقای تباتکانی پرورش پیدا میکنه و استادش میبینه که ایشون واقعا یک نفر هستش که با استعداد توی مباحث عرفان و اینجور چیزا. بعد جانشین ایشون میشه بعد از فوت ایشون، آقای خوارزمی. نمیدونم دقیق یادم نیست حالا، چون ببینید خودتون با زبون خودمون داریم صحبت میکنیم و این نیستش که از رو کتاب بخوام بخونم یا از روی چیزی، اسم حالا دقیق نیستش، ولی ایشون شاگرد خوبشون میشه جانشین ایشون، جانشین آقای تباتکانی. و زمانی که ایشون جانشین استادش میشه آقای پیر پالاندوز، شغلشون کفش دوزی بوده و پالاندوزی، یعنی زین واسه اسب و الاغ و قاطر اینا میدوخته، واسه همین بهش میگفتم پیر پالاندوز. و در زمانی که استاد بوده و عارف بوده، هیچ شاگردی رو قبول نمی‌کرده و از همه شاگردا فاصله می‌گرفته. بعد از همه فاصله می‌گرفته و بعد چند بار امام زمان بهش گفته بوده که شاگرد بگی، شاگرداتو چیز کن، و ایشون همیشه سر باز می‌زده و قبول نمی‌کرده و پشت گوش مینداخته، تا اینه که یه روز
امام زمان دم حجرهشون میاد و ناراحت از دستش، حالا یه گلیمی بوده یه چیزی بوده میکشه و ناراحت بوده امام زمان از دست ایشون. و خدمتتون عرض شود که ایشون همونجا متوجه میشه امام زمان واقعا از دستشون ناراحته. حالا از من بخاطر اینجا که این گیت ناراحت میشه، شب خواب میبینه که یا یه مکاشفه‌ای میشه، یه جوری میشه که این بس شیخ حر عاملی اومدیم بیرون. اینجا خیابون نوابه، از سمت راست میره به سمت بازار و اینا، از سمت چپ ما میریم به سمت مقبره پیر پالاندوز. حالا اونجا خواب بوده یا مکاشفه یه چیزی، میبینه که ایشونو میبرن آقای پیر پالاندوزو جای امام زمان و ایشونو به 4 میخ میکشن و تنبیهش میکنن که حالا اون فرشته ها بودن که ایشون از دستور و فرمایش امام زمان سر باز داده بوده. و اینجا امام رضا علیه السلام میاد پادرمیونی میکنه و ایشونو رهایی میده از اون حال هوایی که داشته. و بعد از اینی که این اتفاق واسه شون میفته، تا 1 سال درد اون تنبیه و درد اون مجازاتشون گریبانگیرشون بوده و 1 سال مریض بوده. بعد از 1 سال شاگرد میگیره و شاگردای زیادی هم میگیره. و این داستان بودش که و واقعیت امام رضا علیه السلام ایشونو وساست میکنن و از مجازات نجاتشون میدن، چون از دستور امام زمان سرپیچی کرده بودن. و خدمتتون عرض شود که یه چیزی بودش که ایشون در زمان شیخ بهایی بودن، یه جا داشته همون کفاشی رو میکرده، شیخ بهایی اذیت میشه، گفته بابا این بنده خدا تنگ دسته، یه حال روز خوبی نداره، با اساش به همون پالون بوده، به کفش بوده، یه چیزی بوده، چند تا سکه طلا واسش میذاره. بعد این پیر پالاندوز که همچین کاری رو میبینه ناراحت میشه، میگه چرا اینجور کار کردی، اینا رو سریع ناپدید کن سریع. بعد شیخ بهایی بهش میگه من میتونم اینو به وجود بیارم، میتونم اینو چیز کنم، ظاهر کنم، ولی نمیتونم اینو ناپدید کنم. پیر پالاندوز میاد با عصاش به اون سکه ها میزنه و اون سکه ها ناپدید میشه. این قضیه پیر پالاندوز و شیخ بهایی بودش که همچین اتفاق برای گردش میشنوی همچین شخصی هست که اینقدر عارف و اینقدر با کرامات میاد جای های پیر پالاندوز، میگه که شما که اینقدر اینو ببینید، اینو من از اینترنت خوندم، واقعا از صحتش و درستیش واقعا اطلاعی ندارم، همونی که هستش واسهتون دارم میگم. میگه تو که اینقدر چیزی، چرا واسه دنیات داری تقلا میکنی و پالون میدوزی؟ ایشون هم میگه چیکار کنم، اگه پالون ندوزم و اگر قول گفتنی نخ سوزن نزنم، شکمم از این طریق سیر نکنم، مجبورم با بیت المال شکمم سیر کنم. و از اونجا اینجا هم داخل پیر پالاندوز هست. محمد و عجل فرجه.
و از اونجا این قضیه چیز میشه که آره شیخ اون طهماسب هم شاهد چیز متوجه میشه که آره واقعا تو فکر فرو میره. خب بعد آره اینم داستان پیر پالانتوس. امیدوارم که لذت برده باشین. لایک سابسکرایب یادتون نره. هر حاجتی در دل دارین روا باشه انشالله. حالا حاجا ببخشید اینجا هم تو حیات مقبره شیخ پیر پالانتوس، همش میگم شیخ عارف پیر پالانتوس و چون پالان اینا میدوخته دیگه بهش میگفتن پیر پالانتوس. امیدوارم لذت برده باشین. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. واسه دوستانتون ارسال کنید و لایک سابسکرایب هم یادتون نره. هر حاجتی در دل دارین روا باشه انشالله و قلیه به موسی رضا. همه شما رو خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون انشالله.